ریاست تفتیشات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان مفتش پرونده عزت امان حامی شناخته حقوق مهاجران کره تاجیک در روسیه را عوض کرده است. پیشتر نزدیکان عزت امان از کار ایرج قوتوف مفتش قبلی پرونده شکایت کرده بودند. حالا به جای او سپر سفاروف مفتش دیگر وزارت کارهای داخله تفتیش پرونده را بر دوش گرفته است. یک منبع از ریاست تفتیشاتی وزارت کارهای داخله به شرط ذکر نکردن نامش روز 21 ایون با تصدیق این خبر به رادیو آزادی گفت سپر سفاروف به تفتیش پیشکی پرونده شروع کرده است. از سفاروف این منبع همچون مفتش سابقه دار نام برد. سبب‌های اصلی عوض کردن مفتش را در وزارت کارهای داخلی شرح ندادند، ولی قبلا نزدیکان عزت امان نسبت به شیوه کار او به این نهاد عریضه نوشته بودند. عزت امان که روز 25 مارس در روسیه غیب زد و بعدا در تاجیکستان پیدا شد، با گمان قلابی به مقدار مخصوصا کلان قسم چهارم ماده 247 کودکس جنایی در حبس پیشکی قرار دارد. به گفته نزدیکان عزت امان وقتی او در بازداشتگاه موقتی ریاست کارهای داخلی بود مفتش پیشینه حاضر نمیشد و تفتیش به کندی پیش میرفت. محمد یوسف خولوف پسر عزت امان روز 21 ایون به رادیو آزادی گفت از زمانی که پدرش را به بازداشتگاه وزارت عدلیه گذراندند مفتش هیچ کار عملی نمیکرد. من با مفتش نو ملاقات کردم. او وعده داد که روز 21 ایون برای ملاقات با پدرش در سزا سندها را درست خواهد کرد. امیدوارم که حرکت‌های تفتیشات قضیه تیزانیده می شود و حالا مسئله اصلی روبرو کردن افرادی می باشد که پدرم از آنها گویا قرضدار است، گفت محمد یوسف. دادگاه اسماعیل سامانی روز 25 می مهلت تفتیش پرونده عزت امان را برای 2 ماه دیگر دراز کرد. عزت امان رهبر مرکز تاجیکان در روسیه بود و به مهاجران مشورت حقوقی میداد. او در شبکه‌های اجتماعی فعال بود و از سیاست حکومت تاجیکستان تنقید میکرد. بسیاری ها پرونده او را سیاسی و یک نوع فشار به دیگر اندیشان مینامند.